ما بدبختیمون اینه که با رفیقام خوب شوخی میکنیم، اما تو خونه که میریم، تو خونه هم بگید بخندید، شوخی کنید، بخندونید، ملکوتیان بهت میخندن، خدا بهت لبخند، وقتی مادرتو میخندونی بگید بخندید، کنار هم باشید. اینقدر اعصاب اینا رو خورد نکنید، اینقدر استرس به اینا وارد نکنید، حرصشون ندید، اذیتشون نکن، گوش به حرفشون بدید، کوچیکش نکن، تحقیرش نکن، حق دارن. اگه میخوای بزرگ بشی در مقابل مادر خودتو کوچیک کن، که میخوای به عرش برسی خودتو رو پای مادر رو بنداز. دعات میکنه، قدر بدون، قدر بدون. اونی که مادرش مرده میفهمه مادر یعنی چی. چرا گریه نکند اون کسی که تمام سرمایش رو از دست داده؟ من کسی رو از دست دادم که دعاش به حقم مستجاب میشد.